کردن پدر سگا. الان خراب شده هممون. اینجا قهوه‌خونه بوده سیاه رسیده تهش یه چشم آب در می‌اومد آدم عشق می‌کرده. آب خونش نیست. بنایی می‌کردن همون سوپرمارکت یا همون قهوه‌خونه تو فیلم قیصره. دور تا دور امامزاده یحیی قبلا قبرستون بوده. اینجا یه لوح فیروزه‌ای رنگی هست اون بالا، اون در واقع یه سنگ مزار بوده. اینجا هم حمام نوابه، جایی که فیلم قیصر توش ثبت شده. این قدیمی ترین درخت چنار تهرانه که توی امامزاده یحیی است. چند سال پیشه بعد داخلی که چند سال پیش باشه داخل جنوب. الان به روی ماهتون امروز اومدم یه جایی که هم امامزاده است هم یه زمانی قبرستون بوده و لوکیشن فیلم قیصر هم بوده. من آزادم، به کانال خودتون خیلی خوش اومدین. همین اول کاری لایک و بکوب و بزن بریم. اینجا معروفه به محله امامزاده یحیی، ولی در واقع یه بخشی از محله چال میدان تهران قدیمه. یه گذر 150 متریه که از امامزاده یحیی شروع میشه تا حمام نواب. قدمت این امامزاده هم حدود 800 ساله. دور تا دور امامزاده یحیی قبلا قبرستون بوده، یعنی اینجاها قبلا قبرستون بوده، مخصوصا این مدرسه دبیرستان پسرونه امام صادق. کسی اینجا درس خونده یا نه؟ اینجا قبلا قبرستون بوده، یعنی دور تا دور اینجا قبرستون بوده و حتی گفته شده که این یه قبرستون یکی از روستای قدیمی تهران بوده که امامزاده یحیی هم احتمالاً همجوری بوده که اینجا دفن شده. حالا ما قراره که بریم تو و یه چیز خیلی خاص رو بهتون نشون بدم. این قدیمی ترین درخت چنار تهرانه که توی امامزاده یحیی است و حدود 900 سال عمر داره که البته احتمالاً دیگه الان بیشتره و قطرش هم حدود 7 سانته. اینم بلندیش. خب این دوستای ما، اسمتون چیه؟ بهناز. عاطفه. خب چی گفتی؟ گفتی این درخت جن داره؟ آره درخت چون که جن داره ما نمیتونیم بریم. آره چون که چند سال پیشه بعد داخلی که چند سال پیش باشه داخل جنوب. کی اینو گفته بهتون؟ چون نه تو کتابم خونده بود. تو کدوم کتاب خوندی؟ تو کتاب آبجیمه. نمیتونیم بریم سمتش. نه اینا رو باور نکنید بچه ها. چرا گربه از اونجا پرید اومد پایین، از اون داخل پرید. از کجا پرید پایین؟ مگه گربه جن داره؟ آره. این یه درخت معمولیه، جن نداره که. واسه چی پس بستنش؟ واسه اینکه 1000 سال عمر داره. 1000 سال. نه درخت حرف میزنه؟ نه. پس چی؟ این میگه. خب تازه خاله چرا بستنش؟ واسه اینکه این درخت خیلی قدیمیه، 1000 سال عمر داره. میدونی 1000 سال چقدر میشه؟ یعنی 1402 ماه 300. خب یعنی چی؟ یعنی خیلی مونده. یعنی عمرش یعنی چی؟ ببین این درخت یه تاریخچه‌ای داره. تاریخچه میدونی چیه؟ نه. تو چه گربه داخل درخت بلند اون جت تو گربه. نه عزیزم، اون رفته اونجا لونه کرده، اونجا خونه داره. توی درخت؟ توی درخت. اینجا یه لوح فیروزه‌ای رنگی هست اون بالا، اون در واقع یه سنگ مزار بوده که داخل همین امامزاده یحیی کشف شده و متعلق به سال 628 هجری قمریه، یعنی حدود
800,000 سال پیش. بچه اینجا 2 تا امامزاده داره، یکیش که امامزاده یحیاست و یه امامزاده دیگه که حالا گفته شده برادر امامزاده یحیاست دیگه. اینم سقفش. بچه اون لوحی که تو امامزاده یحیی بهتون نشون دادم که گفتم مال سنگ مزار قبل از انقلاب 57 کشف شده و مربوط به زمان مغول بوده و اینم یه دلیل که نشون میده که اینجا قبلا گورستون بوده یا همون قبرستون بوده. روبروی امامزاده یحیی یه کوچه هست به اسم کوچه طهماسبی. تو کوچه طهماسبی یه خونه هست به اسم خونه کاظمی که متعلق به سید احمد کاظمی بوده و موصوفی زمان ناصرالدین شاه بوده. حالا موصوفی استبلش بوده. موصوفی یعنی کسی که دخل و خرج یه جای به عهده داره. اسمش خونه کاظمی. اگه اومدین همون روبروی امامزاده است، ولی الان بسته است که من بخوام بهتون نشونش بدم. من الان میخوام برم سمت حمام نواب، اونجا رو بهتون نشون بدم. اینجا هم همون بازارچه‌ایه که فیلم قیصر رو توش گرفتن. کسی اینجا درس خونده؟ کوچه عربزاده. کوچه عربزاده رو بهتون نشون بدم. امامزاده یحیی رو که میایم بالا، اینجا همون بازارچه هست که بهتون گفتم، میرسیم به این خونه. اینجا خونه معمارباشیه که حدود 100 سال یعنی از دوره قاجار قدمت داره و اینکه هنوزم دایره. اگه اشتباه نکنم میشه حوزه علمیه. برم از نزدیکم بهتون نشونش بدم. خب زده چی؟ زده که تو سال 77 ثبت آثار ملی هم شده. یعنی اینجا یه وضعیه نگم براتون. بچه اگه خواستیم بیاین حتما بدون ماشین بیاین و اینکه سعی کنید که یه نفر همراهتون باشه، چون واقعا یه ذره خطریه. با ماشین بیاین که اصلا جای پارک نداره. یه کوچه خیلی باریکه. اینجا حدود 170-180 سال پیش یه باغ خیلی بزرگ بوده به اسم باغ پستبک یا باغ پستبک و اما مثلا اینجا عاشورا تعزیه برگزار می‌کردن و مراسم. اما یه چیز خیلی مهم که میخوام بهتون نشون بدم اینجا که باغ پستبک یا هم باغ پستبکه، اینجا هم که زده کوچه بکدامغانی.
حالا چی مهمه؟ این سوپرمارکت همون قهوه خونه‌ایه که تو فیلم قیصره. من برم عقب اگه له نشم بهتون نشونش بدم. اینم داخلشه که الان دیگه شده سوپرمارکت. احتمال داره که با اون مغازه جفتیش مثلا یکی بوده باشه، چون تو فیلم قیصر بزرگتره، الان دیگه تفکیک شده باشه. باز نیستی من برم توشو بهتون نشون بدم، ولی خلاصه همینجاست. اگه دوست داشتید بیاین. یه خانومه تو امامزاده یحیی، یه خانم مسنی بود، جلومو گرفت، یادم با هم سلام علیک کرد. گفتم خدایی با من چه کار داره، احتمالاً میخواد به حجابم و اینا تذکر بده اونو. بعد دیدم گفتش که مگه تو گوشیت ندیدی اله حسینی و قصه گوشیش چی کارش کردن؟ حالا تو گوشی گرفتی دستت اینجا. یه کلی نصیحت هم کرد و اینا دیگه. گفتم واقعا حق داره. خب بچه ها، اینجا هم حمام نوابه، جایی که فیلم قیصر توش ضبط شده، ولی متاسفانه بسته است و پروژه با شکست مواجه شد. فیلم بگیرم ازتون، اشکال نداره؟ سلامت باشید. اینجا قهوه خونه بود. عرضم خدمت شما، از همون بازی میکردم میمدن توی این قهوه خونه. اینجا قهوه خونه بوده؟ اینجا قهوه خونه سیاه بوده. اینجا میمدن، اینجا قصابه بوده، مغازه سومی قصابه بوده. میمدن گوش میخریدن، فیلم میخریدن، فیلم میکردن، همشه. اینجا یه چشم آب بود، از پایین در میمدی، آدم میخورد و عشق میکرده. خب اینم همونیه که میگن فیلم قیصر رو ساختن. اول همون نواب و همونش خیلی جالب بوده. اینقدر خوشی بوده. اول خراب کردن پدر سگا، الان خراب کردن همون. اینجا قهوه خونه بوده سیاه، از همون میمدن اینجا بازی میکردن، از اونجا میرفتن تا تای این پایین هم این سیج میشده و این پایین هم آب در میمده. چشمه آب بود، قنات بود، آب یعنی توی این بازارچه آب بوده؟ آره. سر آخرش آب در میمده، آب خونش انقدر خوشمزه بود آبش، آدم عشق معلوم نیست چیکار کردن، خوش شده روش پیچیندن رفتن. آره مثلا حدود 170-80 سال پیش. سال 57 بود دخترم. سال 57. یعنی تا سال 57 اینجا چشمه داشته؟ بله، پایین از اینجا پایین میمدی، اینجا قنات بوده، قنات میمدی پایین تره، نرسیده تایش یه چشم آب در میمد، آدم عشق میکرده. آب خونش خراب کرده، محل خراب کرده. آره دیگه، محل اینقدر خوب بوده. اینجا چند تا تلفروش بود. تلفروش؟ آره تلفروش. چه سالی؟ سال 57. تو این کوچه بیده، کوچه دردار، کوچه الان عوض کردن، استفاده تو دردار بوده. 9 تا تلفروش بوده. کوچه ماسبنده 7-8 تا تلفروش بود که آدمای خوب، خانواده خوب. من اینجا خونه بنایی میکردم، میمدن به ما صبح کمک میکردن شهرداری مثل اذیت نکنه. بچه اینجا که بازارچه امامزاده یحیی است که پایین ترش امامزاده یحیی بود، اومدیم رسیدیم به حمام نواب، یعنی همون لوکیشن فیلم قیصر. حالا حمام نواب میشه حد مرز میدون چال میدون و اودلاجان، یعنی از اینجا به بعد دیگه میشه اودلاجان. من دوباره دارم بازارچه رو به سمت امامزاده میرم. گفتم یه سر برم 15 خرداد، بازار 15 خرداد، ببینم چه خبره. حالا یه ذره دیگه به شما نشون میدم اینجاها رو. این همون بازارچه است که میخوره به امامزاده یحیی. سوپرمارکت فیلم قیصر هنوز بسته است، من برم توش. امروز همه چه بسته است، نمیدونم چرا. اینم امامزاده یحیی.
به جرئت میتونم بگم 90% کسایی که تو محله امامزاده یحیی دیدم افغانستانیان. یعنی فکر کنم کلا محله افغانستانیا شده باشه. فیلم گرفتن خیلی سخت بود ولی هر جوری بود گرفتم، مخصوصا که موتور خیلی زیاد می اومد و میرفت. لایک کنید، نظرتون رو برام کامنت کنید، سابسکرایب کنید که خستگیم از تنم بره. دوستتون دارم.